क्या आप भी फारसी सीखना चाहते हैं तो ये वीडियो आप ही के लिए है। आज के दर्स दुओ में हम शौक़ व महल्लकार के मुतल्लिक़ गुफ्तगू करेंगे। سلام خانم اصفهانی، چطوری؟ नहीं। سلام آقای اصفهانی، خدا را شکر خوب هستم. شما چطوری؟ الحمدلله بد نیستم. شما کجا کار میکنید؟ من در بیمارستان کار میکنم. پدر شما چه کاری است؟ ایشون دکتر است. آیا شما همکار هستی؟ بله، ما همکار هستیم. شغل شما چیست؟ من راننده تاکسی هستم و در کراچی رانندگی میکنم. خب، شما چند سال دارید؟ من 30 سال دارم. شما چند سال دارید؟ من 25 سال دارم. آقای اصفهانی، یه سوال دارم. بله بفرمایید. شما متأهل هستی یا مجرد؟ متاسفانه مجرد هستم. بفرمایید با هم چای بخوریم؟ نه ممنون، من یه کار دارم. انشالله آینده. از ملاقات با شما خوشوقتم. من هم همینطور. به امید دیدار. انشالله به زودی.